برو بیرون صدقه بده. برو دیگه باید طبق اصول ما زندگی کنه. تو از این ازدواج خوشحالی؟ خوشبختی رو آدما میسازن نه دیوار. غلامعلی رو صدا کن و بیا بهش بگو 2 کلمه بخونه عقدشون. من نمیتونم عقد کنم. اون بیچاره رو دیوونه کردی دختر. مگه کجاست؟ میگه کجاست؟ بیرون خونتون نشسته منتظر توه. بابا اینا منو دزدیدن. ببینم اسمت چیه؟ بله؟ ازت پرسیدم که اسم شما چیه؟ جمال. رابیافرین. چرا؟ میگم رابیاف. آقا من چی کار کردم؟ گفتم بیا بریم. وقتی که رسیدیم اونجا بهت میگم چه غلطی کردی. یه لحظه. اونی که تو الان میخوای بهش زنگ بزنی بابای همونیه که علیهت شکایت کرده. آقا خبر بگو کی بر علیه من شکایت کرد؟ آخه مگه من چی کار کردم؟ آقا بگو چه اشتباهی کردم؟ یه برو بالا سوار شو. برو تا بهت بگم چی کار کردی. خب رسیدیم. اینجا اتاق شاهمیره. میدونی شاهمیر فقط 2 چیز دوست داره: موسیقی و فوتبال. مادرش مجبورش میکرد درس بخونه. مادرجانم خیلی دوستش داره. یه عکس ازت بگیرم؟ مادرجون همیشه تعریف میکنه، میگه قیصر عین بابا بزرگشه. سنتی، خیلی اهل کار و کاسبی. شاهمیرم خیلی شبیه باباشه. باباش آدم رمانتیکی بوده. شنیدم که لب مرز با یه خانومی آشنا شده بوده. برای همین به عشق اون میرفته و میومده. وگرنه که علاقه‌ای به کار و کاسبی باباش نداشته. میدونی چیه؟ اینا گاو و گوسفندم قاچاق میکردن. البته تو خیلی خوششانسی. شوهرت خیلی آدم رمانتیکیه. شوهر من که خیلی سختگیره. همش فقط حواسش به خودشه. جایگاهش بره بالا، پولش زیاد بشه. میدونی چیه؟ داره برای انتخابات بعدی هم آماده میشه. من یه عالمه عکس از شاهمیر دارم. میخوای نشونت بدم؟ باید یه زنگ بزنم. به شاهمیر زنگ بزنی؟ نه میخوام به مادر و پدرم زنگ بزنم و باهاشون حرف بزنم. آها باشه زنگ بزن. من میرم غذا رو آماده کنم. گوشیتونه. گوشی شما رو میخواستم. ای بابا تو گوشیتو نیاوردی؟ باشه بگیر زنگ بزن. من الان برمیگردم. ببینم تو به این زودی میخوای اینقدر پول دار بشی؟ میخوای از ما جلوتر بزنی ها؟ آره؟ مشترک مورد نظر در دسترس نمی باشد. بگو
نفله. الو نیوشا، من هوریم. هوری تو کجایی آخه؟ اون بیچاره رو دیوونه کردی دختر. مگه کجاست؟ میگه کجاست؟ بیرون خونتون نشسته منتظر توه. نیوشا بهش بگو برگرده خونش لطفاً. برای چی؟ مگه برنامه فرارتون کنسل شده؟ بابا اینا منو دزدیدن. این یعنی چی؟ قیصر من آورده خونه خودش. خدای من، ولی آخه قیصر از کجا فهمید؟ داشت تعقیبمون میکرد. همین که فرصت گیر آورد برم داشت آوردتم اینجا. یعنی تو دیگه اونجا میمونی؟ مگه دیوونه شدی نیوشا؟ دارم فردا برمیگردم. فقط به جمال بگو، نه به گوشیم پیام بده، نه به کسی حرف بزنه باشه. اوضاع خیلی خراب شده هوری. نه نیوشا، خیلی هم خوب شدی. من قبلا شک داشتم ولی الان مطمئن شدم. وسایلمو جمع کردی آره؟ آره 4-5 تا لباس و چیزای دیگه گذاشتم. باشه، فقط به جمال بگو دیگه راه دیگه جز فرار نداریم. باشه نیوشا، وقتی که برگردم میبینیم همو. باشه عزیزم، فعلا خداحافظ. شما واتساپ دارین؟ پس بی زحمت عکسایی که ازم گرفتین همشو برام بفرستید. دوستم انقدر ذوق کرده میخوام نشون بدم بهش. البته بلوتوث هم میتونم برات بکنم. آخه من که گوشیمو نیاوردم. گوشیت اینه دیگه. اینو از کجا آوردی؟ تو جیب کت قیصر پیداش کردم. آخ، داداش قیصر برداشته و به من نگفتی. شاید اون میخواسته سورپرایزت کنه. آره خب بذار سورپرایزت کنه دیگه. باشه میدونی یه کاری بکن، دست و صورتتو بشور، منم غذا رو بیارم. چی کار میکردی؟ داشتم دنبال لباس برای هوری میگشتم. همینجوری پا شده از خونه اومده، حتی گوشیشو هم با خودش نیاورده. چی کار میکنه؟ خوشحاله؟ مگه چیزی میگه؟ مادر جان که ساکت بشه بقیه هم یه چیزی میگن دیگه. اونم که انقدر میره و میاد انگار قراره همه عشقشو امروز ابراز کنه. مادر جان چی؟ اون چی میگه؟ اون حرف خاصی نمیزنه. فقط همینجوری ساکت میاد و میره و کاراشو انجام میده. تو هم خوب باش میچرخیدی یا؟ آره، همه خونه رو بهش نشون دادم. راجبه اون عکس بهش حرفی زدی؟ چه جوری باید میگفتم؟ خیره، چیز خاصی هم نیست. جایی که اون توش بزرگ شده دختر پسر ها اینطوری با هم میرن میان. چیز خاصی نیست. تو خودت باهاش حرف زدی؟ نه، نپرسید. باهاش حرف بزن که دیگه از این کارا نکنه. دیگه باید طبق اصول ما زندگی کنه. مال هر جایی هم که میخواد باشه. دخترم، تو هنوز نخوابیدی؟
اگه جام عوض شه خوابم نمیبره. شاه میره منم همین عادتو داره. یه جای دیگه که میره همش از این پهلو به اون پهلو میشه. هوری، یه سوال ازت بپرسم. تو از این ازدواج خوشحالی؟ راستشو بگو. فعلا فقط حرفشو زدیم. وقتی 2 نفر همو ببینن اون موقع میشه نظر داد راجبش. الان چی میتونم بهتون بگم؟ حرفت کاملا درسته. شامیر من پسر خیلی خوبیه. حالا گشنت شد؟ برا باباتم از اینا درست میکنم با دستای خودم. براش ببر، انقدر دوست داشت. اونو غلام رسول یادمه که همیشه سر این پلو دعواشون میشد. هرچی هم میخوردن سیر نمیشدن. تا لحظه آخر هر وقت از اینا میخورد یاد داداش شفی میافتاد و گریهش میگرفت. لطفاً یه زنگ به عموت بزن، بهش بگم دخترش امروز سر همون سفره ای داره غذا میخوره که اون کلی ازش ایراد میگرفت. چشم مادر جان. الان خوابن. من تماس گرفتم. آهان. مادر جان من عکس‌ها رو براشون میفرستم. تو همه چیو بکن تو اون قوطی. مادر جون الان همه دنیا بنده یا این قوطی هن. همینه که همه چی بی برکت شده. هیچی کیف نداره دیگه. مادر جان یه کاری بکنید، یه لقمه برای هوری بگیرید، من یه عکس ازتون بگیرم. باشه الان میگیرم. ربیه این لوس بازی ها چیه؟ چه ربطی به لوس بازی داره؟ عمو خوشحال میشه ببینه. بیا دهنتو باز کن. بخور دیگه. آهان بسم الله. عکستو گرفتی؟ باشه باشه. این عکس‌ها رو برای نامزدشم بفرست. مادر جان اون که هنوز جوابی برای عکسای نامزدی هم نداده. ربیه آخه چی بگه؟ خودت که میدونی چقدر خجالتیه. مثل شوهرت زبون دراز نیست. خجالتی نیست، تو داره. حرف دلشو تو دلش نگه میداره. این باباش اصلا مثل این نیست. این رک میگه، تو صورتت میگه، چه خوشت بیاد چه نیاد. این بابا بزرگشه. نظرت در مورد اینجا چیه؟ خونه رو خونوادش میسازن. اگه اونا خوب باشن 2 اتاق ساده هم خیلی قشنگ به نظر میاد. وگرنه قصرم صفایی نداره. این حرفتو باید طلا گرفت. خوشبختی رو آدما میسازن نه دیوارا. مادر جون کاری داداش قیصر ساخت و سازی دیگه. واسه همین فکر میکنن خوشحالی. ربطی به خانواده نداره، به خونه است. دیوارا برای عزت و آبرو استوار میشن. خوشحالی ما هم به عزت و به آبروه. عزت و آبرو از خوشبختی نشأت میگیره قیصر. وگرنه هر چه قدم دیوارا رو بالا ببری فایده نداره. این مادر و پسر حتما باید سر سفره دعوا کنن. مادر جان دعواش نمیکنم. مادرشم دارم بهش یاد میدم. ببین زبیده، این تو بغل من بزرگ شده. این نوه غلام رسول که تو بغل تو بزرگ شد. ها؟ فقط حرف منو میفهمه.
دخترم، تو هنوز نخوابیدی؟ اگه جام عوض شه خوابم نمیبره. شاهمیر منم همین عادتو داره. یه جای دیگه که میره همش از این پهلو به اون پهلو میشه. هوری، یه سوال ازت بپرسم. تو از این ازدواج خوشحالی؟ راستشو بگو. فعلا فقط حرفشو زدیم. وقتی 2 نفر همو ببینن اون موقع میشه نظر داد راجبش. الان چی میتونم بهتون بگم؟ حرفت کاملا درسته. شامیر من پسر خیلی خوبیه. نمیخوام کوچکترین مشکلی تو ازدواجش باشه. اگه تو خوشحال نباشی، شامیرم خوشحال نیست. شامیر از این ازدواج راضیه؟ باید راضی باشه. چون دختری به خوبی تو داره گیرش میاد. دیگه چی میخواد؟ از قبلم میدونست که قراره باهات ازدواج کنه. وقتی شامیر اینجا میرفت کالج، با یه دختری دوست شده بود. ولی رابطه‌شون پیش نرفت. چون همون اولش گفته بود که نامزد داره. پس اونم یه جورایی مجبور به این ازدواجه. اگه خوابت نمیاد برو دراز بکش. وگرنه اذیت میشی. فردا صبحم باید برگردی. بیا. من میتونم تو اتاق شما بخوابم؟ آره بیا. بفرمایید. سلام. هوری تو خیلی زرنگی ها. همین که اومدی قاپ مادر شوهرتو دزدیدی. نه اونجا خوابم نمی برد. ببخشید داشتم شوخی میکردم. شنیده بودم شما درس نخوندی اصلا. ولی حرفاتون که نشون نمیده. این که تو دستمه که مادر جون بهش میگه قوطی، این خیلی چیزا به آدم یاد میده. باشه ببین این لباس چطوریه؟ قشنگی. ببین این لباس سنتیه اینجاست. روز 3 تن عروس میکنن، بعد میبرنش تو آشپزخونه و از دستش برنج و نمک میگیرن. یه چیزای کوچولو موچولویی هم درست میکنن. عروسی نیستا ولی یه جور مراسمی میگیرن که همه آدمای دور و برم دعوت میکنن. باشه پاشو بریم که مادر جان منتظرته. اینم بپوشش. نه آخه امروز واسه چی؟ هیچی همینطوری میخواد ببینه تو تنت چطوریه. زود باش که شوهرم خیلی عجله داره واسه رفتن. زود باش پاشو دیگه. باشه
مادر جان اینو ببین چقدر قشنگه. خیلی خوش ساخته، رو پیشونیش بذاره خیلی خوشگل میشه. مادر جان عروس خوشگلتون رو ببینید. ماشاءالله ماشاءالله، بسم الله بسم الله. چشم بد دور دخترم. ماشاءالله ماشاءالله عزیزم، بسم الله. چقدر لباسش قشنگ شده. برای چی اینطوری چشاتون رو گرد کردین؟ دخترم چشم میخوره. پاشو پاشو برو ببینم، پاشو برو. بیا برو بیرون صدقه بده. برو برو. برید نشستن زل زدن. زبیده بهت نمیگفتم انگار لباسو برای خودش دوختن، ولی تو هی میگفتی نه. مادر جان برای این میگفتم که یکی آرزوهاش به این وصله. مادر هر کسی به همونی میرسه که تو قسمتش نوشتن. هوری هم این لباس قسمتش بوده. اون دخترم باشه بسه. این لباسو برای هوری دوختن. بگو دخترم خوشت اومده؟ ها؟ قشنگی. من برای عروسش میخوام 20 تا لباس بدوزم. مادر جان هوری باید همش از همین لباسا بپوشه؟ نه بقیه لباساشو پا میشیم و میریم از شهر میخریم. ها؟ ای بابا مادر جان اصلا برای چی باید بریم شهر؟ من توی همین قوطی جدیدترین مدل‌ها رو نشونتون میدم. اصلا برامون میدوزن میفرستن خونمون. بس ربیه. به وقتش یه کاریش میکنی. وقتش رسیده زبیده، وقتش رسیده همین. اما مادر جان ما بهشون گفتیم 2 سال تا وقتی که درسشون تموم بشه. 2 سال؟ بعد اگه من مردم چی؟ نمیتونم منتظر تموم شدن درسشون بشم. مادر جان این حرفا چیه؟ شما باید عروسیشون رو ببینی. آره عروسیشون رو میبینم. اصلا الان عقدشونم میخونیم. ربیه تو قوطیت یه زنگ هستش که عکس نشون میده. به شاهمیر یه زنگ بزن. منم الان عاقدو صدا میکنم بیاد عقدشون رو بخونه. به چی نگاه میکنی؟ به شاهمیر زنگ بزن. مادر جان برای چی یه دفعه دارین همچین کاری میکنین؟ شماها رسم و رسوماتتون رو بعدن بگیرید. من میخوام به آرزوی قلبیم برسم. مادر جان الان مادر پدرش هم اینجا نیستن، مگه میشه؟ خب که چی؟ قیصر که یه قوطی دیگه داره، اونا رو هم تو اون بیار. ربیه پاشو برو قیصر رو صدا کن. این مادر جان چی داری میگه؟ برو دیگه. چی فکر کردی؟ پسرت جلومو میگیره؟ هوری چرا از این میپرسی؟ این خودش هم دلش میخواد، وگرنه کدوم دختری همینطوری میاد خونه فامیل شوهر؟ مادر جان مردم چی میگه؟ فامیلمون چی میگه؟ دختر آوردن خونه و عقد کردن. بقیه رو ول کن. ما خودمون دلمون میخواد کارمونم میکنیم. قیصر ببین مادر جان چی داره میگه. چی شده؟ میخواد هوری رو عقد کنه الان. مادر جان من دیگه طاقت ندارم. از دیروز که اومده این خونه فقط دارم شادی و برکت توش میبینم. میگم کاری که باید انجام بشه رو امروز تمومش کنیم. مادر جان آخه تو برو عاقد غلام علی رو صدا کن و بیار، بهش بگو 2 تا کلمه بخونه عقدشون کنه. برو دیگه، وایسادی چی رو نگاه میکنی؟ میری یا خودم پاشم برم؟ مادر جان شما اول ببینی شامیر الان کجاست، داره چیکار میکنه، اصلا میتونه آنلاین بشه؟ باشه بهش زنگ بزن. بعدم بگو مادر جان داره نفسهای آخرشو میکشه، میخواد باهات حرف بزنه. زنگ بزن دیگه. چرا وایسادی منو نگاه میکنی؟ الو شامیر، مادر جان میخواد باهات صحبت کنه. الو شاهمیر، چی کار میکردی؟
باشه، یه کاری کن، وضو بگیر و بشین. یه کاری دارم دیگه، همین که بهت میگم انجام بده. پا نشی بریا، اون وقت دیگه من میدونم با تو. وضو بگیر و بشین، الان دوباره بهت زنگ میزنم. آره باشه، خداحافظ. اینو ببندش. بیا قیصر، میری عقدو بیاری یا اینکه خودم پاشم برم ها؟ نه الان میرم. داداش قیصر، من نمیتونم عقد کنم. تو خیلی عجله کردی. هوری اینو نگاه کن. شاهمیر آفلاینه. ما هم با این تصمیم مادرجان موافق نبودیم. برای همین بهش پیام دادم و گفتم که آنلاین نشه. اگه تو یه کمی دیگه ساکت میموندی همه چیز میافتاد گردن شاهمیر. ربیعه، چطوری ساکت می شدم؟ من از کجا می دونستم؟ اینم درسته، ولی کینه مادرجان عین کینه شتره. میخواد انتقام همه چی رو بگیره. عشق، نفرت، محبت، هر احساسی که بگی. میدونم. اصلاً به خاطر همین انتقام که الان اینجا وایسادم. بعدشم با اون تصمیم یه دفعه‌ای هیچ راهی جز نگفتن نداشتم. تو هم تقصیری نداری. اگه من بهت یه اشاره میکردم این اتفاقی که افتاد اصلا نمیافتاد. معذرت میخوام. عذرخواهی نکن. تو خیلی خوبی. تو هم خیلی خوبی عزیزم. برای همینه که من خیلی نگرانتم. شما نگران نباش. مادرجان دیگه فرصتی پیدا نمیکنه که بخواد ازم ناراحت بشه. آره، ولی اتفاقی که امروز افتاد نباید میافتاد. حداقل مادرجان نباید این حرفا رو از زبون تو میشنید. برای چی اینقدر به این موضوع فکر میکنی؟ متوجه نمیشم. نگران نباش. برای اینکه من اصلاً نمیخوام وقتی تو برای همیشه اومدی توی این خونه مادرجان هیچ گله‌ای ازت داشته باشه. نگران نباش. همچین اتفاقی نمیفته. منظورت چیه؟ یعنی اینکه همه چیز درست میشه. اگه از این قسمت خوشتون اومد برای دوستاتون هم بفرستید.